درود بیکران و همه همراهان خوبه به خانه برمیگردیم. علاوه خصوص شما بزرگوارانی که الان در منزل هستید، رعایت میکنید. من کاری ندارم به اون دسته‌ای که رعایت نمیکنند و حال این روزها رو نمیفهمند، اما واقعا تشکر میکنم صمیمانه خالصانه از اون بخشی از مردم کشورم که کسبشون رو این روزها با همه مشکلات اقتصادی تعطیل کردن و به دنبال این هستند که سلامت و صحت به جامعهمون برگرده. مطمئنم این ماه خدا، ماه رمضان هم ما کمک خواهد کرد. اما این بخش رسانه ها از اون وقتی شروع شد که قرار بود با دود به هم دیگه خبر بدند و با دود این اطلاع رسانیه میشد. پیشرفت کرد. روزنامه‌ای در آمد و تلویزیون و رادیویی و بعد هم این فضای مجازی که الان همه ما باهاش درگیر هستیم. تو بخش سواد رسانه آقای مهندس آذرسا، مدرس سواد رسانه اینجا هستم. آقای مهندس خیلی خوش اومدید. درود بر شما. سلام عرض میکنم خدمت شما، سلام عرض میکنم خدمت همه مردم عزیزم. امیدوارم که این ایام در سلامتی کامل باشند. زیارت روی ماه مبارک رمضان هم تبریک میگم، دعاگوییم و دعاخواه قربان شما. ممنون. آقای مهندس چی شد که انقدر وارد فضای مجازی شدیم؟ همه زندگی هامون درگیر شد با این فضای مجازی. این اتفاق از کجا شروع شد؟ خیلی سوال مهمیه و خیلی سوال خوبیه جناب مولایی. من اجازه میخوام قبل از این برگردم به جلسه قبل و یک توضیحی بدم در رابطه با جلسه قبل و بعد حتما در رابطه با این نکته نکاتی رو بگم خدمتتون. در جلسه قبل ما یک گپی زدیم با دوستان در رابطه با اینکه چگونه باید مصرف رسانه‌ایمون رو کنترل کنیم. درسته؟ اونجا یه مثالی زدیم و گفتیم که توزیع بسیار محتوا در فضای مجازی سبب شده که ما دچار سطحی نگری بشیم در برخی موارد و هی به دنبال یک حرف جدیدی بگردیم، به دنبال دیدن یک اتفاق جدیدی باشیم. این به نوعی دستاورد فضای مجازی نوینه که حاصل تکنولوژی جدید که من امروز میخوام قضیه در مورد اون گپ بزنم. اما چی شد که ما این روزها خیلی درگیر فضای مجازی هستیم؟ این روزها از اعتیاد به اینترنت صحبت میشه. این روزها ما نمیتونیم فرزندانمون رو از گوشی‌های هوشمند جدا کنیم. چه اتفاقی افتاد؟ اصولاً شبکه‌های اجتماعی و به عبارتی رسانه‌های اجتماعی یک ماهیتی دارند که این ماهیت خریدن توجه ماست، جلب توجه ماست. اصلا بیزینس اونها اینه، یعنی کسب و کار اونها اینه. بذارید اینجوری توضیح بدم. یه جمله خیلی معروفی هست، این جمله رو من نگفتم، کسب و کاردارهای بزرگ دنیا این جمله رو گفتن. و اون جمله اینه: اگر برای یک محصولی هزینه نمی کنی پس تو خودت محصولی. یه عبارت دقیقیه، یه مقداری هم عمیقه، باید حتما بهش توجه کنی. یه بار دیگه، اگر برای محصولی هزینه نمی کنی پس تو خودت محصولی. یعنی مثلا برای این فضای مجازی که ما هیچ پولی نمیدیم و همش درگیرشیم، داره یه استفاده یا سوء استفاده ای از ما میشه. دقیقاً. اونها دارن کار خودشون رو درست انجام میدن، اونها دارن بر اساس کسب و کار خودشون میرن جلو. ما نباید در این بازی بیفتیم. میخوام یه قضیه در مورد این امروز صحبت کنیم حتما. و در مورد این که چجوری میتونیم آسیب‌های این رو کم کنیم و راه حل‌هایی داشته باشیم برای خانواده‌های عزیز که بتونن کنترل کنن این فضا رو. ببینید الان ما روبرو هستیم با فضای مجازی، علل خصوص شبکه‌های اجتماعی که رایگان در اختیار ما هستن. خیلی هم زیاده. خیلی تعدادشون زیاده. جدیداً هم یه دونه اضافه شده که خیلی درگیرمون کرده. بله و حالا به عبارتی صوتی هستش. بله. بعضی‌هاشون تمام تلاششون رو میکنن که تصویری باشن، بعضی‌ها صوتی ان، بعضی‌ها صرفاً پیام رد و بدل میکنیم درشون و اتفاقای مختلفی که درش داره رخ میده. اما تا حالا از خودمون پرسیدیم که چرا اینا رایگانن؟ چرا قبلا من باید هزینه میکردم برای ارتباط داشتن با جایی ولی امروز این هزینه رو نمیکنم؟ آیا اونها مثلا این مسئولیت اجتماعی بر خودشون دیدن که اومدن رو رایگان کردن؟ خب قطعا نه.
الان ما می‌بینیم که صاحبین و مالکین این پلتفرم‌ها ثروتمندترین آدم‌های روی کره زمین هستند دیگه. دقیقاً. پس حتما یه ماجرای کسب و کاری عمیقی پشت این ماجرا هست و باید بهش توجه کنیم. بذارید یکی دو تا مثال بزنم جناب مولایی. حتما. این مثالا شاید کمک کنه چرایی ها رو بپرسیم از خودمون. وقتی ما وارد فضای مجازی، حالا مشخصاً یکی از شبکه‌های اجتماعی میشیم، وقتی داریم با دوستمون گفتگو میکنیم، چرا باید اون بالا بنویسه که در حال تایپ؟ حالا از خودمون پرسیدیم؟ مشخصا واتساپ رو داریم میگیم دیگه. حالا من بلدم اسم میارم، ولی خیلی ها دارن، درسته، خیلی ها دارن می نویسن که در حال تایپ، یا به عبارت انگلیسیش تایپینگ. چرا این اتفاق داره میفته؟ چرا وقتی من یه چیزی رو دارم میپسندم یا همون لایک میکنم یا انگشت تایید برش میذارم، وقتی میرم جلوتر یه عالمه محتوای شبیه به اون دوباره من پیشنهاد میده؟ چرا این اتفاقی میفته؟ چرا وقتی من یه چیزی رو جستجو میکنم، وقتی 2 روز بعد 3 روز بعد در جاهای دیگری دارم یه چیز دیگری رو جستجو میکنم، اون رو به من دوباره پیشنهاد میده و چیزهای شبیه به اون محتوای شبیه به اون قبلی رو دقیقاً پیشنهاد داره میده. این اتفاق داره میفته، یعنی اینکه ما در یک چرخه‌ای قرار داریم که این چرخه فروش تبلیغاته. مثالش رو اگه بخوام دقیق تر بزنم، یک بحث تئوری داره پشت این ماجرا که بهش میگن اقتصاد توجه. اصلا سلبریتی ها ماهیتشون همینه، اونها توجه رو جلب میکنن. اقتصاد توجه یعنی چی؟ یعنی شما در اقتصاد صنعتی مثلا پول داشتید، سکه داشتید، طلا داشتید، رد و بدل میکردید. در اقتصاد اعتباری یه جای اعتبار در بانک ها باز میشود. در اقتصاد رسانه یک طلایی وجود داره که اون توجهه. توجه یک امر کمیابه این روزها. اونها به دنبال جلب توجه ما هستن. این جلب توجه ثروت خلق میکنه. دقیقاً. و خودش ثروته. و طلای رسانه توجهه. توجه من، توجه شما. چون ما در آن واحد نمیتونیم به موارد مختلفی توجه کنیم، به یک چیز میتونیم توجه کنیم. در اصطلاح در مثلا علوم شناختی بهش میگن گیز یا خیرگی یا اتنشن یا توجه. من عبارت‌های انگلیسی و فارسیش رو حتما میگم خدمت دوستان که اگه جایی دیدن یا شنیدن بدونن که موضوع بحث ما اینه. بنابراین توجه ما رو میخوان اونها جلب کنن. چجوری این کار رو انجام میدن؟ با الگوریتم‌های هوش مصنوعی این اتفاق داره میفته این روزها که قدری هم پیچیده است. اما این اونها با اهداف بعدی هم این کار نکردن. اونها میخواستن که بیشترین فروش رو داشته باشن. اونها بیزینس خودشون رو فقط در نظر گرفتن. دقیقاً. ولی این سبب شد که لایه‌های اجتماعی ما و کنش‌های اجتماعی ما کاملا تغییر کنه. ما دچار آسیب‌های عجیب غریبی در فضای مجازی شدیم. آسیب‌هایی که این روزها می‌بینیم و شاید کار ویژه‌ای نمیتونیم بکنیم. من خیلی ناراحتم از این که بگم که یکی از همکاران عزیز شما آسیب دیده فضای مجازی بود و یه اتفاق خیلی بدی براش افتاد در ایامه. من خیلی ناراحتم در رابطه با این که یه پدری از سر ناآگاهی و نداشتن دانش عکس دخترش رو در فضای مجازی میبینه و تصمیم میگیره و فکر میکنه به غیرت او، به تعصب او آسیب دیده و تصمیم میگیره که او رو به قتل برسونه که چند در ماه‌های گذشته ما این رو دیدیم. و خیلی اتفاقهای دیگه یا یک نوجوانی رو می‌بینیم که با یک آدم معلوم الحالی که به دنبال کسب و کار خودش حرف‌هایی رو میزنه که واقعا ما در پستوی خانمون مثلا بهش فکر هم شاید نکنیم. و اینا شده معضل بزرگی که آقای مهندس داره به همون آسیب میزنه. برگردم به اون نکته قبلی شما، این پلتفرم ها، این اپلیکیشن ها میاد متناسب با ذائقه هر کسی بهش یک سری پیشنهاد میده. برای همین مثلا تو صفحه جستجوی اینستاگرام من میریم با اینستاگرام شما با دیگری متفاوته. دقیقا. اما توی این میون یک سری چیزهای مشترکی رو هم به اشتراک میذاره. بله. و داره این خوراکه رو به ما میده. یعنی اینکه مثلا از همین 3 تا موضوعی که انتها شما مطرح کردید، 3 مثالی که زدید گفتیم باعث تأسفه که داره این آسیب ها رو به ما میرسونه. این آسیب های مهندس کم هم نیست. یعنی به آبروی انسان ها، به جسم و جان انسان ها، به روح انسان ها داره این آسیب ها میرسه. توی جامعه ما هم بسیار فراوان شده و متاسفانه است.
چه کار کنیم که بتونیم یقه این رو بگیریم، بتونیم کنترلش کنیم، دقیقاً از می‌خواستم این آسیب جلوگیری کنیم، از این زخمایی که داره به پیکره جامعه ما، مردم ما، دوستان ما، عزیزانمون می‌نشینه، فرزندانمون جلوگیری کنیم. خیلی نکته مهمیه که این نکته شما فرمودید و میخوام به این بپردازیم در حد وسعمون. من عرضم رو در بخش قبل فقط به اینجا به اتمام برسونم که عزیزان حتما پیشگیری خیلی مهمه و حتما هم باید حواسمون باشه که ما دچار آسیب میشیم. رفتار با آسیب دیدگان هم خیلی مهمه. به این دوتا مقوله باید به جفتش پرداخته بشه. پیشگیری، رفتار با آسیب دیدگان. چون ناگزیر آسیب دیده داریم، ناگزیر افرادی رو داریم که در خیابون تصادف میکنن. بله. نمیتونیم بگیم که خب ما باید مانع تصادف بشیم، حتما هم باید مانع تصادف بشیم، ولی ناگزیر تصادفی هم داریم. اتفاقی میفته. بله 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 و بعد حواسمون باشه زندگی اونها خیلی در تحت تاثیر قرار نگیره. آقای مهندس تا اینجا نگهش داریم، وقتمون تموم شد. بحث کنترل رو بگذاریم برای هفته بعد و جلسه بعد. اجازه بفرمایید. هر جوری شما هم بسیار می‌فرمایید. ممنون. وقت داریم. یه نکته پایانی تو عرض یک دقیقه میتونیم بگیم. من میخوام در انتها یه نکته‌ای بگم و این نکته خیلی سریع و گذرا میگم. خود خالق لایک یا آقایی است به نام روزنستاین بله. و معروف هم هست، میشناسید. خود او محدود کننده های فراوانی برای زندگی مجازی خودش گذاشته. فرزندان خود مالکین پلتفرم ها اجازه ندارن از خیلی از پلتفرم ها استفاده کنن، یعنی بچه هاشون تا یه سنی حق ندارن. ما به چند تا نکته توجه کنیم. یک نحوه استفاده است. مثلا مشخصا اینستاگرام برای زیر 13 سال ساخته نشده، او برای بزرگسالان ساخته شده. بنابراین بچه‌های ما نباید این رو داشته باشن. نکات خیلی جالبی داشتیم که می‌خواستیم امروز صحبت کنیم که چجوری کنترل کنیم در فضای مجازی حضور داشته باشیم و ما به عنوان اسیر فضای مجازی نباشیم. ما بتونیم خودمون سبک زندگی مجازی خودمون رو مدیریت کنیم. کنترل صحبت می‌کنیم. آره مفصلا میتونستیم صحبت کنیم که بسیار متشکرم. میدونید چیه؟ خیلی نکته ویژه‌ای رو گفتن. خالق این فضا، اونهایی که خلق کننده این اتفاق بودن، خیلی هاشون، این همشون تقریبا وقتی به زندگی هاشون مراجعه میکنیم فرزندانشون رو محدود میکنند و براشون یک حاشیه امن ایجاد میکنند و میبینیم که اصلا اتفاقی که تو زندگیشون رقم میزنن با اتفاقی که برای زندگی من و شما تعریف کردن یه اتفاق متفاوتیه. یادمون باشه فضای مجازی اومده که ما ازش استفاده کنیم، نه برده فضای مجازی باشیم. ممنونم. این خانه شماست. ما سعی می‌کنیم اینجا صحبت‌هایی رو مطرح کنیم که برای همه خانواده‌ها مهم و مفیده. آقای مهندس ممنون. بریم بخش بعدی ببینیم.